به نام خدا. سلام رفقا، امیدوارم حالتون خوب باشه. بچه ها ببینید، بعضی وقتا ما میایم یه کاری رو انجام بدیم، یه فرمول نویسی داخل ورد انجام بدیم. اصل فرمول نویسی برای اکسل هستش، یعنی اگر کاری میخواید انجام بدید پیشنهاد میکنم برید داخل اکسل انجام بدید، ولی اگر هم خواستید داخل ورد هم این امکان وجود داره. به چه شکل؟ به این شکل که من یه جدولی ایجاد میکنم و یه سری عدد دارم، حالا میتونه بزرگتر از این باشه، میتونه کوچیکتر از این باشه، هر چیزی جدول من ایجاد شده باشه. خب نمایشگرم رو تو سلولی که مد نظرم هست فعال میکنم. وقتی من جدول رو ایجاد کنم تیبل تولز داره، یعنی ابزار این جدول که بهت ارائه میده. من توی بخش ریبون لیاوتش وارد میشم. اینجا یه گزینه فرمولا داره. من وقتی وارد این روی فرمولا کلیک کنم، وارد پنجرهش بشم، از اینجا میتونم بیام بگم که چه تابعی رو برای من انتخاب کنه. خودکار روی جمع هستش، نیاز نیستش دیگه کاری بکنید. اگر میخواستید جمع کنید اعدادتون رو، نیازی نیستش کاری کنید، همین رو میایید اوکی رو میزنید و عدد رو براتون جمع میکنه. این یکی رو هم با هم تست کنیم. فرمولا خودش رو سام هست به صورت پیشفرض و اوکی رو که بزنید 75 عدد رو براتون جمع میکنه. ممکنه شما بیاید این کار رو انجام بدید. من تنظیماتش رو انجام دادم، درسته برای من. ممکنه شما بیاید همین مسیر من رو پیش برید و موقعی که اینجا روی مثلا فرمولا میزنید و اوکی رو که میزنید اینوالید کاراکتر ستینگ بگیرید، یعنی اینجا براتون این رو بنویسه اینوالید کاراکتر ستینگ. چیکار باید بکنیم؟ بیاید بریم بهتون بگم. از پنجره روی کیبورد رو میزنید، مینویسید کنترل پنل. سی او رو که مینویسی کنترل پنل برات میاد. اینو باز میکنی. اینجا یه سری مواردی داره که اصلا کاری بهش نداریم. یه ریگن اینجا داره، روش من میزنم، برام این پنجره باز میشه که حالا برای زمان و اینها اصلا کاری بهش نداریم. این گزینه ادوانس، ببخشید، برای ستینگش، یعنی حالا گزینه‌های پیشرفته تر و دستی سازی کردنش رو میزنید باز بشه. نترسید، این چیز خاصی نیستش. دو سه تا موردش رو بهتون میگم، با من تغییر بدید اگر به این مشکل خوردید. مورد اول، دسیمال سیمبل رو میذارید روی نقطه. نکنید اینجا خودش چند تا داره، ممکنه روی کاما باشه یا روی حالا موارد دیگه ای باشه. میذاریدش روی نقطه. میایید پایین یه گزینه لیست سپراتور داره، میذاریدش روی کاما. خب حتما این باید دقت کنید که روی کاما باشه. گزینه بعدیش رو که برای سیستمتون هست معمولا روی متریکه، باید بذارید روی u.s. اوکی، اینو حواستون باشه. بعد مورد بعدی، استاندارد دیجیتس هم بذارید روی اعداد 1 2 3 تا انتهای انگلیسی. ممکنه روی فارسی باشه، رو هندی باشه. اعداد نگاه کنید، من اینو باز کنم. ببین این چیزای عجق وجق هم داره. حالا من یه وقت بی احترامی به زبان جایی نباشه، من نمیدونم چی ان اصلا، چرا این مدلی تایپ میشن و زبان کجاه نمیدونم، ولی بذارید حتما روی انگلیسی. اوکی رو بزنید. اوکی، من این رو خب حالا انجام دادم و دوباره وارد برنامه بشید، این ارور رو نمیگیرید. اگر دوباره این کارا رو کردید و گرفتید، یک بار برنامه رو ببندید، مجدد وارد بشید، دیگه این ارور رو شما دریافت نخواهید کرد. پس برای اینکه ارور اینوالید کاراکتر ستینگ رو نگیریم، مسیر رو با من پیش میرید و مشکلتون برای همیشه حل میشه. روی فرمولا که بزنید، مثلا من میتونم بیام اینو پاک کنم، رو فرمولا بزنم، اینجا یه پیست فانکشن داره، یعنی حالا اون تابع رو فراخونی کن. خب میتونی ایف اضافه کنی که اگر ما حالا قرار نیست توی این دوره وردمون فرمول نویسی توضیح بدیم، میانگین میتونید در واقع ایجاد کنید. مثلا من میانگین رو که بزنم، اوکی رو که بزنم، میبینید ارور میده که آقا من الان فقط این رو میتونم برای جمع ببندم. کنترل زد میزنم، میگم که آقا مثلا من باید بیام اینو پاک کنم، اینجا اوریج رو بزنم و بگم که برام این رو میانگینش رو حساب کن.
این اباو که میزنم برای اینه که این مسیر خودش رو انتخاب کنه. به این شکل شما میتونید حالا فرمولی که مد نظرتون هست رو تو اینجا محاسبه کنید. کاملش رو خیلی کاملش رو توی دوره اکسل گفتم، اگر خواستید میتونید اونجا مشاهده کنید. خب من اینجا یه جدول دارم، میخوام یه دونه از این جدولا رو مثلا اینجا همش پر فرض میکنیم، یکی دو تا از جدولا خالیه و نمیخوام خالی بمونه، میخوام هاشور بخوره یا رنگ بشه داخلش. باید چی کار کنیم؟ میام داخل تیبل دیزاین، من فکر کنم داره شارژش تموم میشه. خب اینجا بخش بوردرز، این گزینه رو که من بزنم، خب اینجا فعاله، این رو میزنم توی اون سلولی که خالیه مکان نما فعال باشه. شیدینگ رو میام انتخاب میکنم، میتونم بگم که مثلا یه رنگ فیل بهش بده، مثلا این رنگی. ببین الان کل جدولو داره برای من رنگ میکنه، پریویوش رو دارم میبینم. اپلای تو میگه کجا اعمال بشه، الان کل جدوله، میام داخلش میگم اون سلولی که من انتخاب کردم این تبدیل میشه به سلول. اوکی. استایل پترنش رو میام اینجا تغییر میدم، اسکرول میکنیم میایم پایین، مثلا این رو انتخاب میکنم. رنگش رو هم میتونم بیام بگم که چه رنگی باشه، مثلا قرمز باشه و اوکی میزنم. اون سلول برای من رنگ میشه و هاشور میخوره. میتونید رنگ کنید هاشور نزنید، میتونید هاشور بزنید رنگ نکنید، این مالکیتش با شماست. یه دونه دیگه این گزینه بیشتر برای بوردرز رو میزنم داخل تیبل دیزاینم، میام اینجا میگم از بخش شیدینگ برو روی سلولی که من انتخاب کردم، رنگش رو پترنش رو بذار روی این گزینه و رنگش رو بذار زرد، نه رنگ فیل نو کالر، رنگ پترنم زرد. اوکی رو میزنم. ببین خطوط زرد رو برای من کشید دیگه. الان من رنگ فیل ندارم مدیریتش، چون با من تعیین میکنم. همین. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه بچه‌ها. تا قسمت بعد، خدا نگهدار.